سلام به شما. امروز قراره نگاهی داشته باشیم به ایده های از کتاب منشأ آدم. سلام. یه متنی که به دستمون رسیده و خب ادعای خیلی بزرگی داره. میگه نگاهش به خدا، شیطان، بهشت، جهنم، حتی خود انسان کاملا متفاوته. بله، و حتی ادعا میکنه که حلقه گمشده داروین رو پیدا کرده. دقیقاً. یه دیدگاهی که هم باورهای رایج دینی و هم خب دیدگاه‌های بیخدایان رو به چالش میکشه. پس بیایید با هم یه سفری کنیم به دل این ایده‌های چطور بگم یکم غیر منتظره. حتماً. نویسنده این متن معتقده که برداشت‌های ما از این مفاهیم کلیدی خیلی وقتا سطحی بوده. مثلا همین شیطان. میگه شیطان اصلاً یه دشمن خارجی نیست. نیست؟ پس چیه؟ یه نیروی درونیه. یه نیروی ضروری در خود انسان. ضروری؟ چطور؟ ببینید استدلالش اینه که این نیرو در تقابل با نیروی ملائکه در درون ما عمل میکنه. مثل 2 قطب آهنربا. برای اینکه آهنربا باشه هر 2 قطب لازمه، درسته؟ آها، یعنی یه تضاد سازنده؟ یه همچین چیزی. شیطان نیروییه که ما رو به سمت عالم ماده، به سمت بقا میکشونه، ملائکه به سمت عالم معنا. این کشمکش، این تضاد برای حرکت و به قول نویسنده تکامل معنوی لازمه. پس دیگه شیطان خارجی نداریم. طبق این دیدگاه نه. با مرگ انسان اون نیروی شیطانی درونش هم از بین میره. جالبه که میگه بچه‌ها تا قبل از بلوغ این نیروی شیطانی درشون فعال نیست اصلاً. خب پس اون داستان سجده نکردن شیطان به آدم اون چی میشه؟ اون که خیلی معروفه. خب نویسنده برای اونم یه تفسیر متفاوت داره. میگه قضیه دشمنی نبوده. نبوده؟ نه. وقتی خدا به فرشته ها که نماد نیروهای مثبت و تعالی‌گرا هستند دستور میده سجده کنن، یعنی بیان پایین. خب شیطان که نیروی مخالفه ذاتاً نمیتونسته باهاشون بیاد پایین، مجبور بوده بره بالا. یعنی یه عملکرد ذاتی بوده، نه سرپیچی از روی کینه. دقیقاً. میگه این عملکرد ماهیت متضادش بوده. به همین شکل جهنم رو هم یه مکان عذاب نمیدونه. پس اون چیه؟ رسیدن ما به بهشت یعنی تکامل کامل میشه. این تفسیرها به تنهایی خیلی فکر رو مشغول میکنه، ولی انگار یه موضوع عجیبتری هم هست. بله. تقسیم بندی جهان به انسان و غیر انسان. این دیگه چیه؟ آره، این شاید بشه گفت چالش برانگیزترین قسمت ماجراست. نویسنده میگه کل عالم ماده، یعنی کهکشان‌ها، زمین، گیاه‌ها، حیوانات و حتی اکثریت قریب به اتفاق آدم‌هایی که روی زمین زندگی میکنن، خب در دسته غیر انسان قرار میگیرن. چی؟ یعنی ماها غیر انسانیم؟ ببینید میگه این عالم ماده مثل یه آینه است. اسمش رو هم گذاشته عالم ملک. در مقابل این آینه تعداد خیلی خیلی کمی انسان حقیقی وجود دارن. اونها توی عالم جبروت هستن، یه عالمی فراتر از ماده. صبر کنید ببینم، یعنی میلیاردها آدمی که روی زمینن انسان حقیقی نیستن؟ پس چیان؟ طبق این متن اکثر ما انسان مجازی هستیم، یعنی تصویر اون انسان حقیقی توی این عالم ماده. تصویر؟ بله، یه جور حالت بالقوه. هدف اینه که از این حالت تصویری، از این حالت مجازی تکامل پیدا کنیم و به اون حالت حقیقی برسیم. میگه این غیر انسان‌ها یعنی گیاهان، حیوانات و اکثر انسان‌ها در واقع پیش نیازهای لازم بودن. پیش نیاز برای چی؟ برای به وجود اومدن و رشد اون انسان‌های حقیقی. مثل چرخ که پیش نیاز ساخت ماشین بود ولی خود ماشین نیست. این خیلی تکان دهنده است که ما فقط تصویر باشیم یا پیش نیاز. خب حالا سوال اصلی اینه، راه نجات چیه؟ راه تکامل برای این همه غیر انسان و انسان مجازی که میگی چیه؟ چطور میشه حقیقی شد؟ خب راهش طبق این دیدگاه وصل شدنه. اتصال به اون تعداد کم انسان حقیقی. اتصال چطوری؟ نویسنده یه مثال شاید یکم تند میزنه. میگه راه نجات یک گوسفند اینه که توسط انسان حقیقی خورده بشه. خورده بشه؟ بله، تا جزئی از وجود اون انسان بشه و از این طریق به مرتبه بالاتری برسه. البته منظور فقط خوردن فیزیکی نیست، یه جور انتقال آگاهی یا انرژی حیاتیه.
یا مثلا گیاهی که گوسفند میخوره و اون گوسفند رو بعداً انسان میخوره، اون گیاه هم به نوعی در این فرایند تکامل شریک شده. پس اون انسان‌های حقیقی مثل یه جور وسیله نقلیه برای تکامل بقیه هستن؟ یه چیزی تو همین مایه ها. نویسنده از استعاره شاتل فضایی استفاده میکنه. میگه انسان‌های حقیقی مثل شاتل‌هایی هستند که امکان سفر و انتقال بقیه موجودات، چه انسان نما، چه حیوان و گیاه، به سطوح بالاتر وجود رو فراهم میکنن. این تکامل پله پله؟ بله، همون چیزی که توی شعر معروف مولوی هم هست. از جمادی مردم و نامی شدم و از نما مردم به حیوان سر زدم. مردم از حیوانی و آدم شدم. هر مرحله مقدمه رسیدن به مرحله بعدیه، از طریق یه جور مردن و متصل شدن. خب واقعا ایده هایی که ذهن رو درگیر میکنه. این کتاب منشأ آدم انگار یه تفسیر کاملا رادیکال از همه چیز ارائه میده. شیطان به عنوان نیروی درونی، جهان به عنوان آینه، اکثر ما به عنوان تصویر مجازی و نجات از طریق اتصال به یه عده آدم خاص. دقیقاً. ببینید این چارچوب پرسش‌های خیلی عمیقی رو جلوی پای ما میذاره. درک معمول ما از هدف خلقت و جایگاه خودمون رو کاملاً زیر و رو میکنه. درسته. و اگه این نگاه رو بخوایم جدی بگیریم، یه سوال اساسی باقی میمونه که خب جوابش ساده نیست. چه سوالی؟ سوال اینه که اگه اکثر موجودات، حتی اکثر ما آدم‌ها، عمدتاً پیش نیاز یا تصویر مجازی هستیم، پس معنا و هدف زندگی فردی ما توی این چارچوب چی میشه؟ آیا این نگاه همون جوابی برای حلقه گم شده تکامله که نویسنده ادعا میکنه؟ اینها سوالاتیه که شاید شما هم بتونید بیشتر بهشون فکر کنید.